رفقا، مکسیزا ماینکرافت گیمر هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه. توی این ویدیو میخوایم یه سری تئوری و نظریه را بندازیم که ببینیم که مثلا چیزای مشکوک ماینکرافت رو بررسی میکنیم. و دوستان این ویدیو رو من یک کوچولوش رو از پکمن گیمر اگه اشتباه نکنم برداشتم و دیگه بریم. اول بیایید ببینیم که آیا هیروبراین خوبه یا نه. هیروبراین به گفته بعضی از پلیرها آدم بدیه. خب به گفته بعضی ها هم آدم خوبیه. خب حالا بیایید ببینیم که دلیل این خوب و بد بودنش چیه. خب اول دلیل خوب بودنش رو میگم. هیروبراین وقتی شما رو میبینه هیچ کاری نمیکنه، ولی خب این یکم میتونه چرت باشه، ولی خب هیچ کاری نمیکنه، فقط داره به شما ظلم میزنه و هیچ کاری هم نمیکنه. داره فقط شما بررسی میکنه که ببینید نال هستید یا میدونید نال کجاست و شما هیچ کاری نکنید، از دستش فرار نکنید که میفته دنبالتون و با یه ضربه میکشتتون. و به گفته موژان دمیج هیروبراین خیلی قویه و با یه ضربه میتونه ما رو بکشه. خب مثلا دیدی همینطوری داره به شما نگاه میکنه، یه وسیله سنگی یا یه چیزی براش دراپ کنید دیگه. آهنی و دایمندی و طلایی براش دراپ نکنید، حالا یا مثلا درد سر میشه دیگه. خب اینا رو براش سنگی یا چوب دراپ کنید، باتون کاری هم نداره اینا رو. یا توی چت اگه براتون نوشت هلو یا سلام، شما باش حرف بزنید که بعد مدتی هم خودش میره، بعد هم خودش رفع ناپدید میشه. ولی خب حالا بریم دلیل بد بودنش رو به شما بگیم. دلیل بد بودنش اینه که یه سری پلیرها مثلا به یه سری باوراشون که میگن هیروبراین بده. خب حالا اینا چون هیروبراین رو ندیدن و ازش چیزی نمیدونن و درباره چیزی مطالعه نکردن، قطعا اینا چیزی نمیدونن و دارن رو هوا حرفشون رو میزنن و چیزی نمیدونن. و اینا به گفته یه سری افرادی که مثلا چون مثلا موژان از این ما به ماینکرافت خیلی سود برده، یه سری میخواستن این ما با ماینکرافت بکنن بیرون. ولی خب یه سری هم که از ماینکرافت خوششون نمی اومد و نمیخواستن این ماینکرافت رشد کنه و هیروبراین هم شده بود یه منبع درآمد، خب میگفتن که هیروبراین یه نفره که فقط میخواد پلیر رو اذیت کنه و شما رو بکشه. خب اینا بعضی هم میترسیدن و میگفتن هیروبراین بده، پس تصمیم میگیریم هیروبراین آدم خوبیه. ولی خب بیایید ببینیم که هیروبراین کی به وجود اومده و به خاطر چی به وجود اومده. حالا بیایید ببینیم قضیه سر چیه. خب هیروبراین اولین بار توی سال 2012 توی این حدودا به وجود اومد و اولین نسخه هم که توش هیروبراین دیده شد نسخه آلفا بود که کسایی که پیسی دارن اگه دل جرأتشو دارن میتونن برن اون نسخه رو دانلود کنن و بررسیش کنن. خب
حالا بیاید ببینیم که هیروبراین حالا برای چه چیزی به وجود اومد. قبل این که هیروبراین یه سری کسا که گفتم زیاد ماینکرافت خوششون نمیاد، یه سری هکرها اومدن نال رو وارد بازی کردن. حالا نال یه هکر بود که پلیرها رو میخواست بترسونه و اونا رو بکشه. ولی خب هیروبراین میاد موژنگ میاد هیروبراین رو وارد بازی میکنه تا نالو گیر بندازه. ولی قبلش ناچ که سازنده بازیه سعی کن نالو دیلیت کنه از بازی و این کارو کرد، ولی فهمید که کامل از بازی دیلیتش نکرده و هنوز توی بازی هست و دوباره اومد هیروبراین رو وارد بازی کرد و اینکه برای اینکه هیروبراین وارد بازی کرد برای اینکه نالو گیر بندازه و مثلا توی یه سری سیت ها مثلا یه سری ها دیدنش و تو اولین ورژنی هم که هیروبراین دیده شد گفتن نسخه آلفا بود که کسایی که کامپیوتر رو میتونن بررسیش کنن. و خب هیروبراین مثلا به وجود اومده که نالو گیر بندازه. بعد تو نسخه های اول ماینکرافت یه سری موجودات بودن که اسمشون هیومن بود. هیومن کارشون مثلا دفاع از مثلا چیزای هکری مثل همین نال و انتیتی 303 ایناست که در مقابل مثلا از ما محافظت کنن در مقابل این نال و انتیتی 303. خب اینا بعد یه چند ورژنی که گذشت اینا از بازی خارج شدن و بعد یه مدت دوباره که نال وارد بازی شد هیروبراین رو وارد بازی کردن. حالا بیاید نگاه کنیم که هیومن هیروبراین هر دو تاشون به یه لفظن، یعنی یه جور گفته میشه. بعد اینطوریه که مثلا بیاید مثلا یه سری تفاوتاشون رو بگیم یا یه سری شباهتاشون رو. شباهتشون که همه چیه؟ شباهتشون همه چیزشون شبیه همه، اما با یه تفاوت که هیروبراین چشمش سفیده ولی هیومنا چشمشون بنفشه. هیروبراین کامل چشمش سفیده. استیو هم شبیه همین هیومناس ولی با یه تفاوت که چشماش کلن بنفشه و هر دوتا هم هیومن و هم استیو یه تفاوت با هیروبراین دارن، اونم چشماشونه. خب از این چیزایی که من بهتون میگم تو کامنت ها بگید که وجود داره یا نه. خب من نظر خودم رو میگم که هیروبراین وجود داره و حالا شما تو کامنت ها نظر خودتون رو بگید و وجود یا نداشتن هیروبراین رو میسپرم به خودتون و اینو بدونید که هیچ وقت از دست هیروبراین فرار نکنین. اگه دیدینش بهتون حمله میکنه و با یه ضربه شما رو میکشه. و اگه از این ویدیو خوشتون اومد این ویدیو رو لایک کنید، کانال منو دنبال کنید و برید منو توی شبکه‌های اجتماعی یعنی یوتیوب و تلگرام و اینا
دنبال سابسکرایب کنید. لینکشون هم زیر ویدیو میذارم و حتما اونجا رو فالو کنید و حرفی نمیمونه، نظرتون رو تو کامنت ها برای من بنویسید و تا ویدیوی دیگه خدا نگهدار.